دوستا پرسیده بودن که شما چی کار میکنین، کارتان چی است، میدونم از این قبیل حرفا. عرضم به حضور شما که من از برنامه کاری یک ویدیو گفتم بگیرم خدمت شما تبدیل کنم تا اینکه همون یک معضله یا اطلاع نداشتن کار بنده نسبت به شما این است که من راننده پاور هستم، تراکتور میگردانم، فعلا هم در حال رانندگی و این صفای شهر دیگه میدم فکر کنم که جمعه بازار میگن استان شاهینشهر است، مربوط اصفهان میشم، در ایران هستیم. خدا کنه که شما هم خوش باشید، براتان خوش بگذره، زندگیتان پر از شوق و عشق و علاقه باشه، در هر کاری که هستید موفق باشید، پیروز باشید. گفتنی های بنده هم میگو خدا کنه که شما سرتان سنگین تمام نشده باشه. اینی هم از کار ما دیگه. کار ما این است که ما رانندگی میکنیم، راننده پاور. هر بنده هاش هم به این سیستم یعنی بسیاری ها شاید دیگه باشن و بعضی احترامه دارن این ماشین های سنگینه. شما خوش باشین، آرام باشین، هر جایی که باشین صحتمند باشین. جانوری شما، صحتمندی شما، پیروزی شما آرزوی ماست، برای ما افتخار هستیم. خوش و آرام باشین، موفق و بهروز و سربلند باشین.